خاطره یا واقعه‌ای هست که هر روز آزارت بده؟ تا حالا شده یکی یه چیزی بهت بگه و تو نتونی جوابشو بدی و همین باعث چندین روز و یا چندین ماه و یا حتی چندین سال خودخوری بشه در تو؟ اتفاقی توی زندگیت افتاده که هنوز وقتی یادش میافتی به خودت میگی کاش فلان جور رفتار میکردم، کاش فلان جوابو بهش میدادم، کاش اینجوری میترکوندمش. هست نه؟ بمون توی این ویدیو با ما. راهکاری رو میخوایم بهت آموزش بدیم که توی کمتر از 1 دقیقه ورق خاطرات و اتفاقات و هر طوری که دلت میخواد برگردونی و اونجوری که میخواستی اتفاق بیفته تغییرشون بدی. این تکنیک احساست رو نسبت به خاطرات بعد تغییر میده. سلام. من فرناز. من مانیم. به مینیمال شیم شو خوش اومدید. خاطرات ما، وقایع زندگی ما اتفاقای کوچیکی هن که توی طول یه زندگی بزرگ و دور و دراز اتفاق میفتن. یعنی چی؟ یه خاطره رو تصور کنید، یه خاطره بد خوب حالا هر چی. آیا اون خاطره بزرگتره یا زندگی شما؟ وسعت زندگی شما، طول زندگی شما، مثلا 20 سالتونه، 30 سالتونه، 40 سالتونه، هر چند سالتون که هست، آیا اون خاطره بیشتره یا زندگی که تا الان داشتید؟ چیزی که خاطرات باقی میمونن احساساتن. احساساتی که به یاد ما موندن و گاهن حتی میتونن اشتباه هم به یادمون مونده باشن و اگه ما بتونیم احساساتمون رو نسبت به اون وقایع تغییرشون بدیم، در واقع یه خاطره دیگه قرار یادمون بمونه و این کار شدنیه. آره کاملا. ما امروز میخوایم یه تکنیک بهتون بگیم. با این تکنیک میتونید احساستون رو فقط به یه خاطره، به یه واقعی تغییر بدید. یعنی اتفاقی که افتاده رو بیارید اون شکلی که باید اتفاق میافتاده از نظر خودتون یا از نظر ناخودآگاهتون، بیارید اون شکلی بازسازیش بکنید. بعد از این تکنیک کاملا احساس، اصلا اون خاطره دیگه اذیتتون نمیکنه، دیگه توی ذهنتون هی نمیاد بگه که کاش این کارو میکردم، کاش اون کارو میکردم. کاملا از ذهنتون میره. شما تصور کنید که الان نشستید یه جایی، بعد مثلا 10 دقیقه پیش اتفاقی افتاده، با یکی یه صحبتی کردید، یه چیزایی بهتون گفته، شما یه چیزایی به اون گفتید و حالا یه صحبتی بوده و اصلا دعوام نبوده یا بوده، فرقی نداره. حالا 10 دقیقه بعد یه رو بعدش نشستید هی دارید خودخوری میکنید و اتفاقای چیزایی که باید میگفتید و هی برای خودتون تکرارش میکنید. کاری که این تکنیک با ذهن شما میکنه، با خود شما میکنه، اینه که این قضیه رو استاپ میزنه بهش، در واقع حل و فصلش میکنه توی ذهنتون و کاملا دیگه میذاریدش کنار، دیگه اون واقع تموم شده، دیگه هی برنمیگردید دورش کنید. و یه چیز دیگه که وجود داره اینه که ناخودآگاه ما احساس رو میفهمه و ما وقتی بتونیم احساسمون رو نسبت به یه واقعی و یا خاطره‌ای تغییر بدیم، به ناخودآگاهمون کمک کردیم که خب توی مسیرش درست‌تر پیش بره. آره کاملا. مختل نمی‌کنیم دیگه. ببینید این چیز خودخوری ها، ما قبلا راجع به نشخوار فکری و افکار منفی هم تکنیک گفتیم و این چیزا سرعت ما رو کم میکنه. مانند دیگه 100 دیگه شما داری یه مسیری رو میری، حالا ای وایسادی اینجا هی خودخوری اینو حلش کن، بره ادامه بده. میدونی این مسیر باید ادامه پیدا کنه. این چیزا ما رو باز می‌دارن از حرکت و ما با راهکارهای خیلی ساده کوچیک اینا رو حلشون می‌کنیم که ادامه بدیم به مسیرمون. دقیقاً. نباید بذاریم که بخش‌های کوچیک یه کل بزرگ رو مختل بکنن. همونجوری که مانی گفت، خاطرات بخش‌های کوچیکی از کل زندگی ما هستن که کنار هم جمع میشن. ما اگه این موانع رو حل بکنیم، به رشد اون بخش بزرگ کمک می‌کنیم. توجه داشته باشید، تکنیک حذف خاطرات یه چیزه، اینکه شما یه خاطره‌ای رو پاکش بکنید، کلاً اصلا از زندگیتون حذفش بکنید، هیچ وقت هم دیگه یادتون نیاد. یا اگه یادتون بیاد مثلا در حد یه اتفاق خیلی معمولی باشه که خیلی درگیرتون نکنه. این اون یه چیزه. این تکنیک یه چیز دیگه، این فقط واقعه رو تغییرش میده و احساس شما رو به اون واقعه تغییر میده. اونم احساس ناخودآگاهتونه. ممکنه همینجوری دوباره برگردید به خاطر فکر کنید، مثلا بازم براتون ناخوشایند باشه، ولی آزار روانی، ناخودآگاهی ذهنی بهتون نمیده، رد میشید ازش دیگه، اصلا مشکلی دیگه باش ندارید. مثل چرخه تکرار نمیشه. آره هی دیگه تکرار نمیشه براتون دیگه، چون حل شده توی ذهنتون، حلش کردید. انگار توی اون واقعه اون اتفاقی که باید افتاده. اینه که ما حذف خاطرات رو، پاک کردن خاطره ها رو، که 2 تا تکنیک خیلی عجیب غریب قدرتمند و البته بازم ساده داره، قرار بهتون بگیم، ولی توی فرمت دیگه قرار بعداً بهتون بگیم. این تکنیک برای تغییر دادن احساساتتون نسبت به اتفاقات 5 دقیقه پیش، 10 دقیقه پیش یا 10 سال پیشه یا 20 سال پیش، فرقی نداره. ما این تکنیک رو قبلا توی فصل دوم پادکست مینیمال شیم گفتیم، ولی خب توی مینیمال شیم شو لازم دونستیم توی این مجموعه توسعه فردی داشته باشیمش برای کسایی که ندیدن و نشنیدن پادکست رو. چون به البته یه ذره بازترش هم می‌کنیم نسبت به کاراکتر آدمای مختلف، متفاوته و حالا غیره صحبت می‌کنیم راجعش. خب الان میریم سراغ تکنیک. هر خاطره یا هر واقعی که اذیتتون میکنه و هی دارید دورش میکنید و دوباره به یادتون بیارید، میتونید چشماتون رو ببندید، تمرکز کنید و دوباره برید توی اون خاطره، و یا اگه خیلی تمرکزتون بالاست میتونید با چشم بازم این کارو انجام بدید. خیلی چیز پیچیده‌ای نیست. خاطره رو به یادتون بیارید و هر چیزی که می‌خواستید توی اون خاطره اتفاق بیفته رو انجامش بدید. ببینید یه تفاوتی وجود داره با
دوره کردن و خودخوری کردن معمولی با این کاری که الان دارید میکنید. شما اینجا آگاهانه میرید توی خاطره تجسمش میکنید، میبینیدش با جزئیات و دونه دونه اتفاقات رو تغییر میدید. شما وقتی یه خاطره رو دارید دوره میکنید، هی خودخوری میکنید باهاش، دست خودتون نیست، تمرکزی روش ندارید. مثلا دارید یه کاری انجام میدید، مثلا دارید با گوشیتون بازی میکنید یا حرکتی میکنید، یه چیز مینویسید، یه کاری دارید انجام میدید، اون هی توی ذهن شما داره میچرخه، اصلا شما بهش توجهی ندارید که. ولی توی این موضوع شما همه چی رو ول میکنید، میاد میشینید، متمرکز میشید روی اون خاطره، آگاهانه خودتون میرید سراغ خاطره، اون نمیاد سراغ شما. میرید سراغ خاطره، دونه دونه تغییرش میدید. خیلی ساده است. ببینید نسبت به روحیات آدم‌ها متفاوته. مثلا توی خاطره شما ممکنه دلتون بخواد مثلا بزنید طرفو بترکونید، اصلا متلاشیش کنید، خب آزادید دیگه، ذهن دیگه تصور میکنید. یا اینکه مثلا یه کلمه، یه جمله، یه حرفی، یه رفتاریه، یه سری رفتارهاست شاید می‌خواستید انجام بدید و انجام ندادید. خب میتونید اینو ضرب در 100ش بکنید، اون رفتاری که می‌خواید بکنید و با تمام وجود توی اون خاطره بازسازیش کنید، انجامش بدید. ذهنتون رو باید آزاد بذارید که هر کاری که اون لحظه اون دلش میخواد انجام بده رو انجامش بده. میتونه خیلی فانتزی باشه همه چی. میتونه خیلی مثلا شبیه کارتونا باشه، شبیه فیلم‌ها باشه. اصلا جلوی خودتون رو نگید، آزاد و رها بذارید هر کاری دوست داره انجام بده یا هر چی میخواد بگه رو بگه. یکی مثلا ممکنه چه میدونم مدیرش توی شرکتش رو یه چیزی بهش گفته باشه، باهاش مثلا جر و بحث عجیب غریبی کرده باشه، توبیخش کرده باشه، مثلا توی خاطرش میاره روی سرش کلاه‌بوقی میذاره، بعد کل اون تصویر رو با کل اون خاطره رو با اون تصویر تجسم میکنه. یعنی همیشه قرار نیست که شما یه رفتاری نشون بدید. شاید این رفتار مثلا یه کلاه‌بوقی گذاشته رو سر رئیستون باعث بشه که احساستون نسبت به اون خاطره تغییر پیدا بکنه. این خنده شاید خنده‌تون بگیره، حتی باعث میشه که باز دوباره احساستون، میدونید، یه الگویی شکسته میشه توی اون خاطره. ذهنتون متوجه میشه که چیز خیلی جدی هم نیست، مثل اینکه این کلاه‌بوقیه کیه مثلا، میدونید. یا مثلا فکر کنید خواهر شوهرتون بهتون تیکه پرونده و شما نتونستید جواب بدید یا هر کسی. خب بعد مثلا فکر کنید که رفتید توی اون خاطره و میخواید اون احساسات و اون واقعه رو تغییر بدید، شروع میکنید به غیر دادن و رقص دادن جلوش به جایی که جواب پس بدید. دستش هم میگید با هم دیگه شروع میکنید میرقصید، به خاطره تمام میشه، فیصله پیدا میکنه به خوبی و خوشی. میشه هر جوری که خودتون دوست دارید، هر جوری که فکر میکنید اوکیه انجامش بدید. اینم توجه کنید، این دو تا کلمه شکستن الگوها این خیلی مهمه. شما یه الگویی رو میشکنید، یه اتفاقی که افتاده رو میارید نشون میدید به ذهنتون، بعد یهو میشکنیدش با اتفاق غیر، حالا یا غیر عادی یا غیر منتظره. میدونید اتفاقی که میفته اینه. بعضیا کلامی رفتار رو، خاطرات رو تغییر میدن، بعضیا فیزیکی تغییرش میدن، بعضیا فقط تصاویر رو جابجا میکنن. بستگی داره دیگه، این دیگه به خودتون بستگی داره تو اونجا چه اتفاقی میفته. اتفاقا یکی از عزیزان که یه مشکلی دقیقاً توی همین مورد داشت و یه خاطره خیلی اذیتش می‌کرد و خودخوری می‌کرد، ازم خواست که ما در کنارش باشیم برای این تکنیک. چون ما قبلا اینو گفتیم دیگه، تو پادکست گفته بودیم و براش مسئله شده بود. بعضی اصلا دوست دارن این اتفاق بیفته، یعنی نمیتونن تنهایی این کارو انجام بدن و میخوان که یکی کنارشون باشه حتما. توی طی این تکنیکی که داشتیم انجام میدادیم، اون شخصی که توی اون خاطره باهاش مشکل داشت، حالا خیلی چیز عجیب غریبی هم نگفته بود، ولی این خیلی اذیت شده بود. حقش بود، نتونست از حقش دفاع کنه. دقیقاً. و بعد زده بود طرفو تیکه پاره کرده بود توی اون داستان و بعد اون خیلی ترسید، با اینکه حالش هم بهتر شده بود ولی ترسیده بود که نکنه من آدم بدی ام. و بعد بهش توضیح دادیم که اصلا این شکلی نیست، شما هم نترسید، اگه همچین اتفاقی افتاد قرار نیست هر روز به فکر قتل طرف باشید یا فکر کنید طرفو می‌خواید تیکه پاره کنید. این اتفاق یه بار میفته، تو ذهنتون حل و فصل میشه میره و میتونه مدل‌های مختلف باشه. حالا این یه مثاله از یه شخصی با یه خاطره خیلی مجزایی که مال خودشه. به خاطر اینه که ببینید یه سری سرکوب‌ها، یه سری احساسات سرکوب شده توی وجود ما هستن که اگر ما بهشون رسیدگی نکنیم، اینا رو حل و فصلشون نکنیم، نه اینا رو اصلاح بکنیم، ممکنه مثلا توی همچین جاهایی بروز بکنه و چه بهتر که همچین جاهایی بروز بکنه که حل بشه، بره این چیزا برطرف بشن. ولی خب تکنیک‌های وجود داره که اون سرکوب‌ها رو حل کنه، بگرده چه میدونم مسائل مربوط به عزت نفس و اعتماد به نفس و هزاران داستان دیگه‌ای که حالا ما براشون تکنیک هم گفتیم میتونید استفاده بکنید. ولی در حالت کلی اتفاقی که اونجا میفته فقط اونجا میفته، شما فقط از اسارت اون خاطره خارج میشید دیگه، شروع می‌کنید به ادامه مسیر زندگیتون. با وجود اینکه چندین بار، حدود مثلا 5 بار، 6 بار، 7 بار، حتی تا 10 بار هم اگه تونستید این تکنیک رو تکرارش بکنید توی همون نوبتی که انجام میدید و بعدش دیگه خودتون متوجه میشید بعد یه ساعت یادتون میفته که یه همچین چیزی بود من یه ساعت پیش حلش کردم. اینجوری از ذهنتون میره.
و احساساتتون نسبت بهش کاملا تغییر میکنه. آره. اگه اولین باری که دارید ما رو میبینید و در مورد ناخودآگاه اطلاعاتی ندارید، پیشنهاد میکنیم که ویدیوهای دیگه این مجموعه توسعه فردی مینیمالیستی رایگان رو که توی کانال یوتیوبمون داریم منتشرش میکنیم ببینید. مخصوصا توی ویدیوی ترک عادتهای ناپسند ما خیلی این مبحث رو باز کردیم که ناخودآگاه اصلا چیه، این تکنیک‌ها چجوری کار میکنن و چطوری اثر میذاره روی ناخودآگاهمون. حتما ببینید اگه ندیدید. اگه سوالی داشتید راجع به این تکنیک و البته تکنیک‌های دیگه حتما ازمون بپرسید توی کامنت‌ها. تجربه‌هاتون رو حتما بهمون بگید. گفتن تجربه‌هاتون، اینکه با ما در میون بذارید توی مخصوصا کامنت‌ها، باعث میشه که بقیه هم ببینن. بقیه‌ای که انجام ندادن تا حالا، اطلاعاتی اصلا راجع به این چیزا ندارن و بیشتر باعث جلب اعتماد میشه که اونا خب میبینن که بقیه انجام دادن، جواب داده، پس ما هم بریم انجام بدیم. میدونید خب خیلی اینجوری هستن که میرن همیشه نگاه میکنن ببینن که چقدر چیزی حقیقت داره و خب چیز بدی هم نیست، خوبه. اینجوری به رشد بقیه هم میتونید کمک کنید. آره واقعا. امیدواریم که این ویدیو براتون مفید باشه. اگه براتون مفید بود، نتیجه گرفتید، حتما ما رو به بقیه معرفی بکنید. مرسی که هستید. دوستتون داریم. یادتون نره زندگی میتونه بهتر از این باشه، حتی اگه انتظار بهترینا رو نداشته باشید. فعلا.